میگه سنگ ها اندر کفی بوجهل بود. گفت ای احمد بگو این چیست زود؟ گر رسولی چیست در دستم نهان، گر خبرداری ز راز آسمان؟ گفت چون خواهی بگویم کان چی هاست، یا بگوید آن که ما حق وراست. میگه ابو جهل این دشمن الله و رسول در دستش میگه یک چند دانه سنگ ها را پنهان کرد و نزد پیامبر آمد و گفت اگر تو رسول باشی، اگر برای تو خبر از آسمان می آمدگی باشد، کو بگو که در درون همین دستی من، در همین مشتی من چی است؟ پیامبر من گفت که من بگویم که در کفی دست چی است، یا که آنچه در کفی دستت هست اونها گوید که من کیم. وقتی برادرای عزیز ابو جهل این سخن شنید، گفت بوجهل این دوم نادرتر است. گفت آره حق از او قادرتر است. ابو جهل میگه در حال گفت که همین دویم سخنت بسیار بسیار عجیبه. مقصد چیزی که در دست من همین ها گویم که تو کی؟ گفت بوجهل این دوم نادرتر است. گفت آره حق از او قادرتر است. از میان مشت او هر پاره سنگ، در شهادت گفتن آمد بی درنگ. لا اله گفت الا الله گفت، جوهر احمد رسول الله صفت. چون شنید از سنگ ها بوجهل این، زد ز خشم سنگ ها را بر زمین. وقتی پیامبر از الله مهربان خواست که ای الله مهربان، آنچه در دست این بدبخت ناکس هست فرمان بده که اونها گویند که من کیم. با امر الهی از بین بگیم پنجه ابو جهل سنگ ها در فریاد آمدن لا اله الا الله محمد رسول الله. وقتی ابو جهل این صداها را شنید میگه از خشم زیاد، از بدبینی زیاد برداشت میگه و در زمین زدشان. برادران عزیز و گرامی، حقیقتا آن چیزی را که ما میشنویم که در حیات پیامبر اینها صادر شدن خیلی تعجب آوره، خیلی تعجب آور است. الحمدلله میگیم، الله مهربان سپاسگزاری میکنیم که اونها به دیدن معجزه هم ایمان نآوردند. لیکن ما معجزه های پیامبر را ندیدیم، فقط میخوانیم. همچنان چهره زیباش هم ندیدیم، لیکن در خبرها میخوانیم. بازم این وقتی ایمان آوردیم، وقتی اسلام آوردیم، الله را سپاسگزاری میکنیم که خدای مهربان ما خیلی بنده های خوشبخت بودیم که الله مهربان ما را به دیدن و به مقصد شنیدن از این نعمتش برخوردار میکرد. بار میگد یک کودکی را که سین سالش به 10 ساله رسیده بود، لیکن از همون مادرزادیش بگیم زبانش گنگ بود، گپ زدن نمیتونست. میگه همون مادر همین بچه 10 سالش گرفت ای دستش آورد، مردم را جمع کرد، گفت اگر همین بچه من که 10 ساله شده ای زبانش حرف نمیزنه، گنگه، اگر همین را تو در سخن دراری هر آینه من ایمان میارم. پیامبر گرامی میگه با جوان پیش خودش فریاد کردن، 10 ساله بچه کرد. میگه اولین سوال، اولین چیزی را که پیامبر برای این بچه 10 ساله گفتن، گفت که بلند صدا بده که من کیم. میگه این بچه که تا حال حرف زدگی نبود،
زبانش بند بود، گنگ بود. میگه بلند صدا داد اشهد ان لا اله الا الله اشهد انک رسول الله. بین اشهد انک رسول الله، بین گواهی میدهم این که الله یک و یگانه است و گواهی میدهم که تو رسول الله هستی. برادرها، خواهرای عزیز، بین قسمتی از اونها ایمان آوردن، قسمتی دیگرش باز ایمان نآوردن. بعد حتی شنیدن این معجزه هم. دیگر معجزه‌ای که من میخواهم برای شما بیان کنم، این پاره شدن ماهتاب. یعنی ما یک سوره در قرآن به نام قمر داریم. اگر همون سوره را هم که اگر خوانین و تفسیرها را بینین، در تفسیرهای همون هم مقصد این حالت و این پاره شدن، البته جناب امام قرطبی و جناب ابن کثیر و دیگر مفسرها در تفسیرهاشون آوردن. میگد این حادثه در مکه مکرمه شد. قریب 5 سال پیش از هجرت پیامبر، شاید مقصد 8م سالی نبوتش بود یا 7م سالی نبوتش بود که مشرک ها، از آن جمله ابو جهل، از آن جمله عاص ابن وائل و عاص ابن هشام، خلاص خیلی زیاد از مشرکین جمع شدند و از پیامبر گفتند که ما یک درخواست داریم. اگر به شرطی که تو برای ما انامین ماهتابه، یعنی در شب بود، این کار در قسم شب بود، گفتن اینمی ماهتاب اینا با پررگی پر شدگی است، اگر همین را 2 پاره کنی، یکی مقصد به این طرف یکی به این طرف، هر آینه ما ایمان میاریم. در حضور پیامبر اگر جمع مشرکا هم بود، جمع اصحاب هم بود، چند نفرهایی که او زمان ایمان آوردگی بودند. حضرت میگد با همون اشاره دستشان، اشاره دست قطی همین طرف ماهتاب گذاشتن و ماهتاب پاره کردن، پارش کردن. میگه یک قسمش به طرف کوه ابو قبیس، یکیش میگه به طرف کوه قایطعان. میگه 2 طرف جدا شد، یعنی هر دی اینها را جدا کرد و باز اینها را آورده پیوست کرد. بعد دیدن این، پیامبرمون میگه بلند گفت ایمان بیارین. ابو جهل گفت حالی سراسیمه نشین، حالی سراسیمه نشین. حالی گفت من مردمی که در بادیه ها زندگی میکنن، یعنی مردمی که در اطراف های مکه زندگی میکنن، اونها را ما میپرسیم که آیا اونها همه پارشیدن دیدن یا ندیدن؟ زیرا که امکان دارد که تو چشم ما را سحر کرده باشی که ما با چشمان ماهتاب 2 پاره ببینیم. وقتی که مردمی اطراف کعبه هم که آوردن، اطراف مکه هم که آوردن، پرسیدن که آیا شما همیشه پارشیدن ماهتاب دیدین؟ گفتن دیدیم. بازم همی هم چگونه ای که در شاهدی سنگها را در زمین زد، همین جمع ابو جهل گفت که این سیر محمد، این جادوی محمد زمین و آسمان همه را فرا گرفته است. برادران عزیز و گرامی، الله رحمت کنه جناب رومی را، می گفت که رسول را استون حنانه بشناخت، رسول را استون حنانه بشناخت، ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. پیامبر یک کنده خرما شناخت،
اگرچنده که از نعمت عقل برخوردار نبود، لیکن ابو جهل آدم بود و ببینید که پیامبر نشناخت. گر به صورت آدمی انسان بودی، احمد و ابو جهل خود یکسان بودی. ببینید اگر به صورت انسان گویند، میگه بین احمد، بین محمد و بین ابو جهل در صورت هیچ فرقی نبود. لیکن گپ در سر صورت نمی رود. برادران خیلی عزیز و گرامی، از این قصه ای که الحال شما گوش کردین، آیا شما درک میکنین که الله مهربان این نعمت دین برای شما چه ارزان کرده، نعمت ایمان برای شما ارزان کرده؟ الله رحمت کنه جناب رومی را، میگو که قیمت هر کالا میدانی که چیست. یعنی تو نرخ هر یک چیزی را در بازار، در مغازه میدانی که مقصد هر یک اشیای دنیا چه ارزش داره. مقصد میدانی که نرخ آذوقواری چنده، میدانی نرخ لباس چنده، میدانی نرخ خانه چنده. قیمت هر کالا میدانی که چیست، قیمت خود را ندانی ابلهی است. لیکن وقتی تو قیمت خود را نمیدانی، این نشانه ابلهی تو است. یعنی تو باید قیمت خود را دانی که تو را الله مهربان با بالاترین عنوان که این نامش مسلمان و مؤمن است، خدای مهربان تو را به این عنوان رسانیده. به این نعمت باید خواهرها و برادر عزیز همه ما شکرگزار باشیم. شاعر میگو نظر به سوی خود کن که تو جان دل ربایی، مفکن به خاک خود را که تو از بلند جایی. تو زی چشم خود نهانی، تو کمال خود چی دانی؟ چو دور از صدف برون که تو بس گران بهایی. تو بسیار ارزشی بلند داری، مقصد خودت در خاک نزن، خودت پایین نبر که تو بسیار ارزشی بلندی داری. ما حدیث داریم از جناب عبدالله ابن مسعود روایت میکند: ان الله قسم بینکم اخلاقکم کما قسم بینکم ارزاقکم. خدای مهربان اخلاق تقسیم میکند چگونه ای که رزق را تقسیم میکند. ولی ببینید در اخلاق، در رفتار ما از یکدیگر فرق میکنیم، چقدر که در رزق هم فرق میکنیم، یکی را زیاد یکی را کم داده است. و ان الله یعطی دنیا من یحب و من لا یحب. پیامبر گفت دنیا را، مال، ثروت الله مهربان میتد کسی را دوست میدارد و کسی را دوست نمیدارد. ولا یعطی دین الا من احب. لیکن هدایت، لیکن ایمان، توفیق، اسلام پیامبر میگه میتد کسی را که دوستش میدارد. بین فمن اعطاه الدین فقط احبه. کسی را خدای مهربان از این نعمتش برخوردار کرد، هر آینه الله مهربان میگه من او را دوستش میدارم. برادران خواهران عزیز، شما باید دانین کدام کنز یا کدام گنج بالاتر، با ارزشتر، قیمتتر از کنز یا از گنج ایمان است. کدام عطر خوشبوتر از عطر ایمان است. کدام حیات شیرینتر و زیباتر از حیات ایمانی است. برای این الله مهربان سپاسگزاری کنیم که باز هم که ما و شما با ندیدن معجزه هم ببینید الکی صاحب ایمانیم، الکی صاحب دین هستیم ما و شما. دیگر معجزه را که من
میخواهم برای شما گویم. میگه وقتی فتح مکه شد، پیامبرمان در گرد خانه کعبه طواف میکرد. یک نفر به نام فضاله ابن عمیر بود. میگه با لبهاش چیزی میگفت. پیامبر با طرفش نگاه کرد و گفت فضاله، نفست به تو چی میگه؟ گفت چیزی نمیگه، ذکر خدا کردیستم. پیامبر گفت استغفرالله بگو. یعنی مقصد تو دروغ میگوی، تو الکی این سخنی را تو گفتیستی، این مقصد حرفی را تو میزنی، این حرفی تو دروغ است، این حرفی تو مقصد یگان جایی ندارد. زیرا که پیامبر میگه درک کرد که فضاله ابن عمیر با قلبش یا مقصد نزد خودش سوءقصد به جان پیغمبر میخواست، یعنی میخواست که پیغمبر ترور کند. پیغمبر من به جانبش گشت گفت فضاله گفت این خیال و این مقصد ای ذهن دور کو. فضاله میگه شرمنده شدم، خجالت شدم و حضرت میگه گفت پیش من بیا. پیش آمدم. میگه دستش در بالای قلب ما، یک دمه که میگه در بالای دل ماند و دست مبارکش میگه گرفت. میگه با والله قسم آن محبتی را که بعد گذاشتن دست پیامبر در بالای قلب من پیدا کردم در نسبت الله و رسول، دیگر هیچ چیزی برای من محبوبیت نداشت. حتی میگه من تا این زمان میگه با یک زن در همون دهه خودمان گاه گاه میگه دست به حرام میزدم. وقتی از بعد میگه این توفیقی که در من پیدا شد و پیش خانه همون زن گذاشتم، مرا فریاد زد، ما را حقارتش کردم که از الله و رسول بترس. این هم یکی از معجزه های پیامبرمان بود که از حرفی درون سینه فضاله ابن عمیر پیامبرمان آگاهی پیدا کرد. در همین فتح مکه برادران و خواهران عزیز، ابو سفیان فرزند حرب، همچنان عتاب ابن اسید، همچنان حارث ابن هشام، هر سش میگه دورتر میگه نشسته بودن و پیامبر میگه بالای یک سنگ برآمده و برای مردم صحبت میکرد. این زمان میگه عتاب فرزند اسید میگه چی گفت؟ گفت که خوب شد که پدرم اسید ای دنیا گذشت و الا اگر همین پیشروی های محمد میدید، اگر همین فتح محمد میدید، همین حرف زدن ایره در نزد خانه کعبه میدید، هر آینه خفه میشد و ناراحت میشد. خوب شد که همون پدرم اسید ای دنیا گذشت. حارث میگه گفت اگر من بدانم که همین در دینی که همین مردک دعوت داره، همین اسلامی را که همین مردک میگد یا خودش پیامبر میگد، اگر دینش حق باشد، من هر آینه در دین همین مرد میدرم. ابو سفیان هم که در اونجا نشسته بود گفتن تو چی گفتنی داری؟ گفت من یگان حرف نمیگم. گفتم برای چی؟ گفتم به خاطر که همین سنگایی که در پیش مونه میترسم که همین سخن ما را این همین سنگها به همون پیامبر میرسونم. همین زمان میگه بود که پیامبر آگاهی الکی یک معجزه آگاهی پیدا کرد که اینها چی صحبت کردن. از همونجا راست میگه و پیش هر سهشون آمدن. آمدم که راستشون ایستادو گفت که از آن چیزی که شما حاضر بین یک دیگر گفتید و گفتگی هاشون تکرار کرد، من آگاهی پیدا کردم. میگه همون زمان عتاب و همون زمان حارث ایجاشون بلند شدن، گفتن قسم بر آن خدایی که یک و یگانه هست، ما با او الله و با تو ایمان آوردیم، زیرا که تا حال از پیش ما کسی بلند نشیده بود که این خبر بر شما بتد. یعنی این نشانه بر حق بودن پیامبر بودن شما هست. گفته ایمان آوردن.
اینم دادرها و خواهرها عزیز از باب معجزه پیامبرمون هست.